سلام بچه‌ها، امیدوارم توی این اوضاع و احوال حالتون خوب باشه. بخاطر اینکه توی این روزا خیلی از جمله خود من و همکارا مجبوریم که از خونه کارمون رو پیش ببریم و دورکاری انجام بدیم. امروز میخوام در مورد دورکاری و ابزارهایی که میشه توی این شرایط ازشون استفاده کرد صحبت کنم. خب بچه‌ها، ما دو نوع دورکاری داریم. یکی دورکاری پروژه‌ای، یکی دورکاری تیمی. تو دورکاری پروژه‌ای اون شخص یه پروژه‌ای رو قبول میکنه و تعیین میکنه تا یه تاریخ مشخصی اون پروژه رو تحویل بده. تو این نوع دورکاری نیازی نیست که شخص حتما صبح زود بلند شه یا طبق یه سری شرایط و دستورات عمل کنه. اون موظف سر تاریخی که تعیین شده اون پروژه رو تحویل بده. حالا میخواد صبح کار کنه یا شبا. اما دورکاری تیمی یه سری شرایط خاص خودشو داره. مثلا اینکه شما باید سر ساعتی که مقرر شده از خواب بیدار شید و صبحونه خورده و مرتب پشت میز کارتون باشید. دومی که وقتی دارید تیمی کاری رو انجام میدید حتما باید در دسترس باشید، آنلاین باشید و تلفنی حرف بزنید. سومی که شما حتما باید تو منزلتون یه قسمتی رو به کار خودتون اختصاص بدین و حتما این موضوع رو به اطرافیانتون گوشزد کنین که شما وظیفه دارین از این ساعت تا این ساعت کار کنین که مزاحمتون نشن. اینجا میخوایم چند تا از ابزارهایی رو که میشه تو دورکاری ازش استفاده کرد و بشه خیلی راحت باهاش ارتباط برقرار کرد و بهتون معرفی کنیم. اولیش اسکایپه. اسکایپ پیامرسان متنی، صوتی و تصویریه که توسط شرکت مایکروسافت عرضه و پشتیبانی میشه. این نرم افزار رو میتونید هم روی اندروید، iOS، ویندوز موبایل و ویندوز نصب کنید. نگفته نمونه که تماس صوتی و تصویری بین کاربران اسکایپ کاملا رایگانه، ولی برای تماس با تلفن ثابت و تلفن موبایل نیاز به خرید اعتبار داره. که خود ما مدت هاست از این اپ برای تماس تصویری و صوتی استفاده میکنیم، چون خب یکی از همکارامون در امریکاست و ما هر روز با استفاده از این نرم افزار با هم ارتباط داریم. که خب این اپ قابلیت این رو داره که نفر سومی رو هم به تماس اضافه کنه و حتی در عین حال اون تصاویر رو به همراه صدا ضبط میکنه. نرم افزار بعدی انیدسکه که ما خودمون تو دورکاری خیلی ازش استفاده میکنیم. برنامه‌ای که میشه صفحه کامپیوتر یا گوشه یه نفر رو از راه دور دید. مثل اینه که کنار اون طرف نشسته باشید و بهش نگاه کنید و البته امکان تایپ کردن و حرکت موس رو روی صفحه اون طرف میتونید داشته باشید. برای این کار دو کاربر باید نرم افزار این برنامه رو نصب داشته باشن و هر کدوم یه شناسه مخصوص به خودشون دارن که میتونن اون کد رو در اختیار کسی که میخواد به کامپیوتر وصل بشه بذارن و برعکس. و وقتی انیدس وصل شد شما میتونید ببینید که اون کاربر چه کارهایی رو سیستم شما انجام میده. نرم افزار مشابهی هم داره به اسم تیم ویور که متاسفانه این نرم افزار توی ایران فیلتر و نمیشه ازش استفاده کرد. سومین نرم افزار دراپ باکسه که یه فضای اشتراک فایل. شما زمانی که این اپ رو روی وسیله اندرویدی یا iOS تون نصب می‌کنین میتونید فایلاتون رو آپلود کنید و همچنین میتونید فایلاتون رو با بقیه افراد هم به اشتراک بذارین. پس وقتی قرار دورکاری کنیم حتما باید فایل هایی که اعضای تیم بهش نیاز دارن رو توی همچین فضایی قرار بدیم. نرم افزار بعدی ترلو هستش. ترلو در واقع یک ابزار همکاریه که به شما یه نمای تصویری از اونچه که در حال انجام کار شخصی که روی اون کار میکنه و میزان پیشرفت در هر کار رو نشون میده. شما میتونید برای انجام یه پروژه یا حتی به راحتی برای یه مسافرت خانوادگی برنامه‌ریزی کنید و اون رو اجرا کنید. این برنامه به نحوی طراحی شده که برای بیزینس‌های کوچیک 3 تا 10 نفره و بیزینس‌های متوسط 250 نفره و چه بسا بیشتر میتونه قابل استفاده باشه. که اگه نسخه ایرانیش رو بخواید میتونید از نرم افزار تسکولو استفاده کنید. این اپلیکیشن طراحی ساده ولی عملکرد هوشمندی داره که به کاربر کمک میکنه تا وظایف معینی رو برای هر روزش تعریف کنه. اینم بگم که میشه وظایف رو برای سایر اعضای تیم هم تعیین کرد. ششمی وبینار هستش که به زبان ساده، یعنی سمیناری که به صورت اینترنتی برگزار میشه. به این شکل که مدرس پشت لپتاپ یا کامپیوترش میشینه و از طریق میکروفون و وبکم به صورت زنده محتواش رو ارائه میده. حتی میتونه صفحه کامپیوترش رو به اشتراک بذاره و شمایی که مثلا شرکت کننده هستین میتونید به صورت زنده صدای مدرس رو بشنوید و تصویر خودش یا کامپیوترش رو هم ببینید. حالا یکی از سرویس هایی که وبینار ارائه میده کلیک میتینگه.
اگه کارتون بحثای آموزشی داره و قراره مثل کلاس درس چیز رو به کسی یاد بدید، تو این شرایط بهترین گزینه برای شما وبیناره. آخرین نرم افزار کلندر. اگه تیم ورک هستین میتونین این برنامه برای اینکه ساختار کاریتون رو در بیارین استفاده کنین. درسته که کلندر با تودو شبیه هم هستن، ولی خب یه سری فرق‌های با هم دارن. در واقع کلندر بیشتر برای برنامه‌ریزی تقویمه. یه جورایی مثل برنامه هفتگی مدرسه میمونه، ولی تودو برای مدیریت تسک‌ها ازش استفاده میکنن. این بود نرم افزارهای مهمی که میشه توی دورکاری ازش استفاده کرد. اگه شما هم نرم افزاری میشناسین که توی این شرایط میتونه بهمون کمک کنه، حتما زیر این ویدیو برامون بنویسین. ما هم داریم همه سعیمون رو میکنیم که توی اپ استمیوی شما بتونین سایتتون، فروشگاه آنلاینتون و حسابداریتون رو به راحتی و از راه دور مدیریت کنین. امیدوارم که این ویدیو به دردتون بخوره و اگه راضی بودین برای دوستاتون هم بفرستین. تا ویدیو بعدی، خدافظ.